سلام، امروز قراره درباره یه موضوع جذاب و مهم حرف بزنیم، ویتامین دی 3. شاید شنیده باشید که بهش میگن ویتامین آفتاب، ولی عده‌ای میگن هورمونه. عده‌ای هم میگن اگه شب مصرفش کنی ممکنه خوابت به هم بریزه. واقعاً داستان چیه؟ تو این ویدیو قراره با زبون ساده و علمی همه چیز رو درباره ویتامین دی 3 براتون توضیح بدم. پس تا آخر همراه من باشید و اگه دوست داشتید لایک و سابسکرایب یادتون نره. خب بیایم از اول شروع کنیم. ویتامین دی 3 که اسمش کلکلسیفروله یه ماده است که بدن ما از نور خورشید یا غذاها و مکمل‌ها به دست میاره. اما چرا یه عده بهش میگن هورمون؟ چون وقتی وارد بدن میشه تو کبد و کلیه‌ها به یه شکل فعال به اسم کلسیتریول تبدیل میشه. این کلسیتریول مثل یه هورمون عمل میکنه و میره روی سلول‌ها کارش رو انجام میده. مثلا تنظیم کلسیوم برای استخوان‌ها یا تقویت سیستم ایمنی. پس چی شد؟ ویتامین دی 3 نه کاملا ویتامینه نه کاملا هورمون. بهش میگن پروهورمون، یعنی یه پیشساز که تو بدن به هورمون تبدیل میشه. مثل یه بازیکن ذخیره که میره تو زمین و ستاره میشه. حالا یه سوال پرتکرار، اگه ویتامین دی 3 رو شب بخوریم بیخواب میشیم؟ خب بیایید ببینیم. کلسیتریول که همون شکل فعال ویتامین دی 3 هست، هیچ شباهتی به ملاتونین یعنی هورمون خواب نداره. این دوتا از نظر شیمیایی و کاری که تو بدن میکنن کاملا متفاوتن. ولی یه نکته جالب وجود داره. بعضی ها میگن مصرف ویتامین دی 3 تو شب ممکنه باعث بیدار موندن بشه. چرا؟ چون این ویتامین میتونه روی قسمت‌های از مغز که ریتم خواب و بیداری رو تنظیم میکنن اثر بذاره. یا مثلا اگه کمبود شدید ویتامین دارید، مصرفش میتونه یه دفعه انرژیتون رو بالا ببره، چون متابولیسم بدن رو تقویت میکنه. ولی نگران نباشید، این اثر تو همه آدما نیست. اگه دوست دارید خیالتون راحت باشه، کافیه ویتامین دی 3 رو صبحها بخورید. اینجوری با ریتم طبیعی بدن که به نور خورشید عادت داره هماهنگه. یه سوال دیگه که خیلی میپرسن، چرا میگن ویتامین دی 3 رو باید با چربی خورد؟ خب، ویتامین دی 3 یه ویتامین محلول در چربیه. یعنی چی؟ یعنی برای اینکه از روده جذب بشه باید تو چربی حل بشه، مثل یه مسافر که برای سفر نیاز به یه ماشین داره. تو روده چربی‌های غذا با کمک صفرا به ذرات ریز تبدیل میشن و ویتامین دی 3 رو با خودشون میبرن. اگه چربی تو وعده غذاییتون نباشه، این پروسه درست انجام نمیشه و جذب ویتامین کم میشه. تحقیقات میگن حتی 10-15 گرم چربی مثل یه قاشق روغن زیتون یا چند تا آجیل کافیه که جذبش رو حسابی بالا ببره. پس یادتون باشه ویتامین دی 3 رو با یه وعده غذایی که یکم چربی داره بخورید، مثلا با صبحونه‌ای که تخم مرغ یا کره بادوم زمینی داره، هم خوشمزه است هم جذبش بهتره. خب دوستان، حالا میدونیم که ویتامین دی 3 یه پروهورمونه که تو بدن به هورمون تبدیل میشه. شب مصرفش شاید تو بعضی‌ها خواب رو به هم بزنه و برای جذب بهتر با یکم چربی خورده بشه. اگه کمبود ویتامین دارید یا میخواید مکمل مصرف کنید، حتما با پزشک مشورت کنید تا دوز مناسب رو بهتون بگه. راستی نظرتون چیه؟ شما ویتامین دی 3 رو کی مصرف میکنید؟ صبح یا شب؟ تو کامنت ها برام بنویسید و اگه این ویدیو براتون مفید بود لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای علمی بعدی رو از دست ندید. مرسی که همراه هم بودید. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید.